گر کسی خواند نمازی بامداد، قلب او گردد ز غم آزاد و شاد. گر کسی خواند نمازی نیمه روز، او رهایی یابد از هر ساز و سوز. گر کسی خواند نمازی عصر خویش، هیچگاه قلبش نگردد ریش ریش. گر کسی خواند نمازی شامگاه، از بدیها می کند خود را رها. گر کسی خواند نمازی خفتنش، کم بگردد از زیاده گفتنش. گر کسی خواند نمازی قصر را، درک سازد پیشروی عصر را. گر تهجد گفته بگزارد نماز، می کند پیش خدا راز و نیاز. نفل خواند گر کسی هر صبح و شام، درک سازد عیب خویش را او مدام. حاجت ما را روا سازد خدا، گر گه رو آوریم بر قبلگاه. گر کسی تسبیح گوید صبح و شام، از خدا آگاه باشد او مدام. می فرستد گر کسی با دل درود، می کند او توبه در وقت سجود. گر کسی خواند کلام الله را، قدر بنماید او الله را. هیچ نگردد سیر از خمیش او، بین مردم او می شود با آبرو. شکر می گویم تو را ای خدا، ای عزیزی دل، ای دوستی با وفا. شکر می گویم تو را ای خدا، ای عزیزی دل، ای دوستی با وفا.